ما خواستار اینیم که اسم خلیج فارس به خلیج عرب تغییر بکنه. بله منم موافقم. خب پس بیایم اسم واشنگتن دی سی رو هم بذاریم واشنگتن سیکتیر. اسم برج خلیفه رو هم بذاریم داششاه کوچولو. من اعتراض دارم. السیکتیر بابا یه کاری نکن جلو جمع انگولت کنم. فکر نکن بزرگتر تو آوردی اینجا جات امنه. ببین ما تصمیم گرفتیم که اسمش باشه خلیج عرب. شما خیلی گو خوردین. آخه گوزو آمریکا هنوز کشف نشده بود اینجا اسمش خلیج فارس بود. بردهداری جزو قانون اساسیتون بود. بدبخت بازم اینجا اسمش خلیج فارس بود. تاریخ ما رو میخوای با تاریخ نجس خودتون مقایسه بکنی؟ آخه یوبوست مگه اسم ننته بخوای تو یه روز عوضش کنی؟ اسمش خلیج فارس بوده و تا ابدم اسمش خلیج فارس میمونه. تمام. من اعتراض دارم. یه بار دیگه گو بخوری همون برج خلیفه رو میکنم تو